رمضان ده حياتي حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. مغفرت، اتق من النيران، شب قدر، وقت سحر که الله میگه ای بنده من چی میخوایی که برای تو بدم. و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا از جمله فضائل ماه مبارک رمضان به طور خلاصه و فشرده، ماه رمضان ماه نزول قرآنه. در این ماه قرآن نازل شده. شهر رمضان الذي انزل فیه القرآن، ماه مبارک رمضان ماهیه که چطوره قرآن نازل شده. مانجویی ها میکنن، ولا جوانی است، 2 روز جوانی است، فلان است، همه چطور میکنن، چی کار میکنن. و زمانی که ملک الموت بالایش میآید و وقت و زمانی که همه فرصت از دست رفتگی است، باز اونجا واویلا میکنه، داد میکنه و فریاد میکنه که خدا یک لحظه که دیگه مرا وقت بده. چی میکنی در یک لحظه؟ لعلی اعمل صالحا فيما تركت، لعلی اعمل صالحا فيما تركت. شاید که عمل نیک را انجام بدم که عمل نیک در او فرصت انجام دادن نمیتونستم. پس رمضان هم یکی از امو اوقات است، یکی از امو فرصت های است که به حد ما و شما پشیمانی از این میکنیم. من صاحب دریور هستم، روزه دادانم است. همین پیشتر آمدیم در یک تاکسی، من نفهمیدم که دریور بود یا دلال کدام همین رقاصه خانه. در بین موترش تصاویر بود که به خدا من که هر مرتبه سوال میکردم میگفتم همین کلمه دریور آدم بگیردم دیوال بزنه که خدا تو بشر کن، خدا تو را هدایت کنه. این خود دیاست است که تو یک زن عکسش میاری و یخنایش باز است که کل مراجعین تو سایه تا شام هر قدر کسی که در تاکسی تو بالا میشه به مو اندازه غضب خدا سر تو نازل میشه. چرا این کارا میکنی؟ تو دریور مسلمان هستی. و در ماه مبارک رمضان که ملائکه های خداوند اینجا میاین و میبینن که تو روزدار هستی در حالات عادی و میگه برای نیستی روزدار، نیستی روزدار. روزدار نیست. دان یک حیوان هم یک چیز را پرت در دانش، نه آب خورده میتونه و نه غذا خورده میتونه. این خود روزه حیوانی میشه که انسان فقط پیغمبر صلی الله علیه و آله میگه که کسی که سخنهای زشت و اعمال زشت را ترک نکنه خداوند هیچ ضرورت نداره که این نفر خوردنی و نوشیدنی. در رابطه با مغفرتش بیاین ببینید که پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میفرماید. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. در هر دوش هر کسی که رمضان روزه بگیره با ایمان کامل و با اخلاص کامل. ایمان کامل یعنی چی معنا؟ یعنی به ایمان که پورا به الله ایمان داشته باشه که فرضیت از جانب الله شده و با اخلاص کامل فقط هدفش رضا و خشنودی پروردگار الله. غفر له ما تقدم. اون کسی که در وادی افطاریش 10 قسم غذا 5 قسم غذا ماندگی است، کارتنکی رفته ملایی خریده، سعی مدام ماه مبارک رمضان 2-3 کارتن ملایی آوردیم در یخچال قرار جای به جای کردیم. خب والا صاحب 1-2 کارتن هم مربای بیچار خوبش گرفتیم. آیا این قلبا روزدار است؟ آیا بطن ازی روزدار است؟ بسیاری کساس میگن نه صاحب من خدا رمضان لاغر خود نشدم هنوز 1-3 کیلو وزنم زیاد شده. به خاطر ازی که تو شکم تو روزدار نیست، قلب تو روزدار نیست. او قلب که روزدار باشه پرسان میکنه که در سر دسترخوان ما غذا هست، آیا در همسایه های ما و در اقارب ما و در همشهریان ما کسایی هست که روزه داشته باشه و شام روزه افطار نداشته باشه؟ روزی تا خدا قبول نمیکنه که تو خودت در سر دسترخوانت 5-6 قسم غذاست و در اقارب و همسایه ها و همشهریای کسایی باشن که یک قسم غذا نداشته باشن، از بی‌غذایی شام هم روزدار هستن تا خفتن قرار با روزه. الله جل جلاله انقدر ما و شما را دوست داره، انقدر ما و شما را دوست داره که از پدر و مادر کده به 70 مرتبه الله موت و هیچ وقت نمیخواد الله جل جلاله که آن چیزی که خیر است و برکت است و فضیلت است و برتریت است موت و انسان از اون محروم باره. هیچ وقت خداوند اینا
و به می خاطر است که در هر جایی که فضیلت است و برتریت است الله موتور را امر میکنه و در هر جایی که رذالت است، ذلت است، پستی است الله موتور از اون منع میکنه. چرا؟ ما و تو خلیفه الله هستیم و الله هیچ وقت نمیخواد که خلیفه الله هیچ وقت نمیخواد که تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله